خدای قلی قربانزاده عجب مردی نکوکار از خدای قل، سخاوتمند و خاکسار از خدای قل، و خلق خود وفادار از خدای قل، نصیحت گوی و غمخوار است خدای قل. اول او راه ساز بود در دیارش، همه خشنود بدن از کار بارش. سپس دهقانی کرد و باغ آباد، زی مهنت‌های او مردم شدن شاد. هزار مغز میشه غر در تگاب بود، بس سنگلاخ و هم پر آفتاب بود. برفت و آن زمین ها کرد آباد، بکرد باغ بزیب و نغز بنیاد. بکن جویبار را او تا سری آب، و چشم او گریزان گشته بود خواب. نمود آبادی ها در آن زمین ها، و باغ‌هایش شینان چندین نهال ها. زباغش میسر آید کبک خوشخوان، به وصفش تفلکان گشتن غزل خان. سری جو ناکش افتالوی و آلو، بهی با چند نوع زردالو. اگر مهمانی آیی تو زیده هات، بخور سری زی قیماق و زی جرغات. بروی خان نگر مغز مویز است، برایش مهمان به حد عزیز است. سری خان از طعامها است فراوان، بری کوه انگت و رواج تاران. خداوند ناز و نعمت داده بر او، نماید صرف به مهمانهای نیکو. اگر سازد او تنبور خود جور، شوی خرسند و خوشحال و مسرور. عجب فارم بود صوت دوتارش، شود خشنود و شادان مهمانش. کتاب قرآن بالای جوان، حدیث احمد و مولد نمایان. کلام رودکی و نظم جامی، زیپندهای سعدی و نظامی. بکرد او خدمت نیک بوشکند، زی او خلق دیارش گشت خرسند. جیانش رحمت الله کرده از عزم، نمود جمع آوری چند پارهی نظم.